از شهر چه خبر؟ از بیژن سمندر. شیرازو میگن نازه واسه آفتاب جنگش، قلبا گرم میزنه به هم تیرشه تنگش. بلبل تو کوچا تو پس کوچا غزل میخونه، شعرهای تر حافظ میریزه از سر چنگش. عطر گل یاسم و نسترن، بهار نارنج ای سر میکشه از تو خونوی واز و ولنگش. این جان که اگر چیش تو چیشوی هیچی بودوزی، ساز دلشو میشنوفی از جلنگ جلنگش. این جان که به فوت کاسگری امرو و فردو، تامپات میسوره دنبال دخترای زرنگش. ای دختر همسایه دیوار به دیوار، لیم لیم دیوارک زد تو بدو بزن پلنگش. قلبای پیزوری نیست تو سینه مردم شیراز، تا بی خودی ریشمیز بزنه تو درز دنگش. دنیا رو تیپس میگشت و هی میگفت سمندر از شهر چه خبر؟ قربون او آفتاب جنگش. واژگان و ترکیبات که در سروده به گویش شیرازی بود. از شهر چه خبر؟ شیرازی جماعت دست کم از زمان شیخ اجل سعدی، که ایشان می آین شیراز و در می آین می فرماین چه مصر و چه شام و چه بر و چه بحر، همه روستایند و شیراز شهر. مگر شیراز جاهای دیگر را شهر نمی دانستند. هرگاهم حالا نه که در شهرکی، بل در تهران و نیویورک و توکیو و هر ابر شهر، دوتا شیرازی تا به هم بر میخوردند، بی برو برگرد میگفتند از شهر چه خبر؟ جنگ، داغ، آفتاب جنگ. جنگ یک رنگ، دوست جنگ. گرن، گره، تیرشه، تکه نازک و دراز پارچه. تنگ، محکم. چنگ، منقار، نوک. یاس، یاس، گل یاس. یکی، یکی، یکی. فوت کاسگری، کنایه ترفرزی در کار و بیشتر واردی تمام در کاری. سوریدن، لیز خوردن، لغزیدن. ای اگر. لیم لیم، یواش یواش، آهسته آهسته. پلنگ، تلنگر. پیزوری، پوشالی. پیزور یعنی پوشال. ریشمیز، موریانه. دنگ، محکم. تیپس، پیاپی. و اما اینجوری که استاد بیژن سمندر نوشته است، این شعر در تهران 10 آذر 2530 سروده شده. خوانده شد به یادش تو شیرازش 18 مهر 1403 رضا سیمی.